آقا امروز اومدم ببینم اصلا چرا یه بازی توی دنیای فوتبال باید ممنوع باشه، اصلا تا کجا قرار ممنوع ادامه پیدا کنه؟ نمیدونم چی گفتم، بزن بریم. توی فوتبال یه سری بازی نباید انجام بشن، در واقع ممنوعن. قرعه کشی هم توی هر تورنمنت یه جوری انجام میشه که این دوتا تیم به هم دیگه نخورن. حالا اگر این دوتا تیم برسن فینال چی؟ یعنی اصلا مرحله گروهی به هم دیگه نخورن، مرحله حذفی هم اصلا بیفتن دو طرف جدول، اگه برسن فینال چی؟ بریم ببینیم چه خبره. اولین بازی که امروز میخوایم بریم سراغش بازی روسیه و اوکراینه، بازی که حدوداً 10-11 سالی هست توسط فیفا و یوفا ممنوع شده، هم بازی ملیشون هم بازی های تیم های باشگاهیشون. حالا شاید پیش خودتون فکر کنید اصلی ترین دلیلی که باعث شده این بازی ممنوع بشه و بازی های بین این دوتا کشور هیچ وقت دیگه برگزار نشه، حداقل حالا جنگیه که بینشون اتفاق افتاده و این به جون هم افتادن باعث ممنوعیت شده. اما باید بگم که خیر، کشمکش این دوتا برمیگرده به خیلی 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 سال پیش، زمان شوروی. البته شاید خیلی خیلی سال هم نباشه. این دوتا کشور همونطور که میدونید در یک کشور جمع شده بودن به اسم اتحاد جماهیر شوروی. اتحاد جماهیر شوروی همونطور که احتمالاً بدونید متشکل از چند تا کشوری که در حال حاضر استقلال دارن بود و این باعث شد که اوکراین زمانی که خواست از اتحاد جماهیر شوروی که بزرگترین کشورش روسیه باشه جدا بشه، روسیه بیاد ادعا مالکیت اوکراین رو مطرح کنه و بگه این کشور برای منه. حالا از اون طرف اوکراین هم که هیچ جور زیر بار نمیره، میخواد مستقل بشه. در نتیجه میافتن توی بازی‌های خطرناک روزگار، جنگ، خونریزی، کشت و کشتار، کشمکش‌های سیاسی، بگیر برو تا آخر. و این شد که بازیشون ممنوع شد. بچه حالا جدی جدا از شوخی، همه این دلایلی که مطرح میکنم و سعی میکنم خیلی مختصر کوتاه به جذابترین شکل ممکن بگم که حوصلتون سر نره، چون این بازیه که ممنوع شدن اکثرا همه دلایلشون برمیگرده به خیلی سال پیش و درگیری های سیاسی بین دوتا کشور یا چند تا کشور. آقا بازی بعدی که میریم سراغش بازی اسپانیا و جبل طارق، که یکی نیست به این فیفا و یوفا بگه که اصلا جبل طارق تیم ملی داره که این همه واسهش بلند بالا قوانین نوشتی و مقررات درست کردی که ممنوع باشه بازیش. طرف دروازه‌بانشون خودکشی کرده بود، 10 ماه دروازه‌بان نداشتن بذارن جاش. حالا چه برسه اینکه بخواد توی یورو و جام جهانی و حتی جلوی اسپانیا بازی دوستانه انجام بده. با قزاقستان بازی کردن 11 تا خوردن، با اسپانیا بازی کنن 20. بعد حالا اینا اصلا ولش کن، دلیلشون خیلی جالبه. دلیلشون اینه که جبل طارق دقیقاً توی اسپانیاست و از توی یک معاهده خیلی ننگینی مثل ترکمنچای مثلا رسیده به مالکیتش به بریتانیا و از اون موقع اسپانیا هی داره زور میزنه پسش بگیره، بریتانیا نمیده. الان اسم جبل طارق هم بری ویکی‌پدیا کنی یه چیزی میاد در مایه‌های نیروهای فرادریایی بریتانیا، در این حد دیگه. حالا اسپانیا اینو قبول نداره، میخواد از بریتانیا پسش بگیره، بریتانیا اینو نمیده بهش. مردم جبل طارق هم کلی بعد از داستان و رای گیری و نمیدونم همه پرسی و رفراندوم گفتن که ما میخوایم همون مستعمره بریتانیا باقی بمونیم، نمیخوایم بریم زیر مجموعه اسپانیا بشیم. بنابراین هم اسپانیا بهش برخورد، اومد یه دیوار کشید بین جبل طارق و خودش، شکل و شمایل دیوار چین. از اون طرف هم مردم جبل طارق دیگه خیلی بهشون برخورد، همه زورشون رو زدن که عضو فیفا و یوفا بشن تا بتونن تیم ملی رسمی فوتبال تشکیل بدن، که در نهایت این اتفاق افتاد، هرچند که اسپانیا میخواست نیفته و هر چقدر تونست زور زد و در نهایت کاسه آش اسپانیا خالی موند و تنها کاری که میتونه بکنه اینه که بگه من با جبل طارق بازی نمیکنم. بریم سراغ کوزووی، کشور دردسرساز خیلی کوچیک توی اروپای شرقی یا به اصطلاح حوزه بالکان، مثلا به اصطلاح تاریخ شناسا، حالا که خیلی واسه سازمان ملل، یوفا، فیفا و کلی سازمان‌های دولتی و جهانی که میشناسین دردسر درست کرده. و تازه سال 2017 بعد از کلی خون و خونریزی 97 تا کشور از جهان اونو به رسمیت شناختن. حالا چرا؟ کوزوو یهو تصمیم گرفت که یه طرفه اعلام استقلال کنه و از اقلیت کوزوو اسم خودشو به جمهوری کوزوو تغییر بده. بعد از اون صربستانی‌ها ریختن سرشو، گفتن که نه خیر، شما مال ما، بعد عضوی از صربستان باشید. اونا هم نشدن، جنگیدن تا الان که یکم اوضاع آروم شده و حداقل دیگه جنگ نیست. پس اولین بازی که ممنوع میشه کوزوو و صربستانه، که اصلا فکر نمی کنم حتی توی 500 سال آینده هم درست درمون بشه که بتونن با هم بازی کنن. دلیلش هم که کاملا مشخصه، به خاطر اینکه هر دوتا میخوان مستقل باشن، منتها یکیشون میخواد کل همول اجمعین با اون یکی مستقل باشه، یعنی اونم بکشون سمت خودش و اعلام استقلال اون یکی رو نقض کنه. چی میگم اصلا، من چرا انقدر پیچیده گفتم؟ حالا همینجا کوزوو کارش تموم نمیشه. روسیه و چین که عضوای اصلی سازمان مللن هیچ وقت تا الان
کوزوو رو به رسمیت نشناختن، یعنی کوزوو رو به صورت یک کشور مستقل به رسمیت نشناختن و اسمش گذاشتن جمهوری خودمختار کوزوو. بنابراین اصلا نه با چین میتونه بازی کنه چون به رسمیت نمیشناستش، یعنی انگار داره با یه تیم کوچه بازاری بازی میکنه اگر باش بازی کنه. اصلا سرود ملیشون نمیذارن که پخش بشه توی ورزشگاه. نمیتونه با روسیه بازی کنه. حالا روسیه هم که الان درگیر جنگ و عصبانی، اصلا هیچی به چی. اینم از این. حالا یه کشور دیگه این وسط هم هست که کوزوو اصلا باش داستان داره، بوسنی هرزگوین. حالا این دیگه چرا؟ اصلی ترین دلیلی که میشه برای تراشی جنگ بوسنی و جنگ کوزوو بوده، جنگ کوزوو یک جنگ چند ماهه بوده که یک طرف دولت جمهوری صربستان که مونتنگرو هم در اختیار داشت، که قبل از این جنگ کوزوو هم حتی در اختیار داشت، یه طرف قرار داشت و شورشیایی که آلبانی تبار بودن هم یه طرف دیگه که جنگ شد و خونریزی و اصلا یه داستانی که در نهایتش هم شد که تقریبا تونستن کوزوویا یکم استقلال خودشونو به دست بیارن، یکم اعلام استقلال کنن. از اون طرف جنگ بوسنی هرزگوین یک جنگ خیلی عظیم بود بین کرواسی، صربستان و بوسنی، که این وسط مسطح کوزوو هم که اون موقع میشد یکم سمت صربستان بودن وارد شد، که توش واقعا خیلی زیاد مسلمان کشته شدن و بیشترین آمار کشته شده هم مربوط میشد به مسلمان ها توی اون جنگ. پس تهش این شد که کوزوو نمیتونه با چین بازی کنه، نمیتونه با روسیه بازی کنه، نمیتونه با صربستان بازی کنه، نمیتونه با بوسنی بازی کنه. البته تیم ملی درست درمونی هم نداره. حالا این بازی ها بازی هایی بود که رسما فیفا و یوفا براشون کلن شرایط و ضوابط نوشتن، کلین درخواست و مرخواست و کاغذ و اینا نوشتن براشون و کلن ثبتشون کردن. حالا یه سری از بازی ها رسمی نیست، اما هیچ کس هم نمیخواد که بفهم این بازی ها ممنون. چرا؟ که اگر بفهمن یه طرف قضیه میلنگه. مثل چه بازی؟ مثل بازی ایران و اسرائیل. ایران و اسرائیل از زمان انقلاب به بعد اصلا با هم دیگه بازی نکردن، که برمیگرده به رویکردهای دولت‌هاشون. حالا از انصاف هم که نخواهیم بگذریم، واقعا اسرائیل دیگه کشت و کشتارش که کل عالم رو برداشته این خونایی که ریخه. بنابراین اگر بخواد فیفا و یوفا کلی قطعنامه بده و بگه که نباید بازی کنه، بازیشون ممنوعه، در واقع داره اون کشت و کشتار رو علنی میدونه که هیچ جای دنیا این اتفاق نمیفته. بنابراین اصلا از المپیک هم بعد اسرائیل حذف میشد که نشد. یعنی این داستان در واقع. یه بازی دیگه هم که در کمال تعجب ممنوعیتش هنوز رسمی نشده، بازی کره جنوبی و کره شمالی، دو تا کشوری که نه اون اینو به رسمیت میشناسه نه این اونو به رسمیت میشناسه در واقع. بنابراین هیچ کدوم نمیتونن با هم دیگه بازی کنن، نه تیمای باشگاهیشون نه تیمای ملیشون، ولی رسما بازیشون ممنوع نیست. نمیدونم چرا. حالا میرسیم به همون امایی که گفتم. اگر این دو تا تیمی که مثلا بازیشون ممنوعه بخورن به هم تو فینال چی میشه؟ جواب خیلی قطعی اصلا براش نیست، ولی طبق چیزی که من درآوردم از فیفا و یوفا، بازی طی شرایط خیلی خیلی خاص یا برگزار میشه یا کلا کنسل میشه. حالا کنسل شدنش که هیچ، چون اصلا فیفا و یوفا فکر نکنم از سود بازیایی که حتی ممنوع هم باشن بگذرن، از سود اسپانسرینگش و اینجور چیزا که اصلا نمیگذرن. ولی شرایط خاص برگزاری چطوریه؟ شرایط خاص برگزاریش تقریبا چیزایی که درآوردم و فهمیدم و میشه متوجه شد که خیلی هم نمیشه کامل بهشون استناد کرد ایناست. بازی باید بدون تماشاگر برگزار شه، دو تا تیم باید کادر فنیشون برن سکوی تماشاگر و دو طرف ورزشگاه بشینن با اینکه خیلی با هم فاصله داشته باشن، کامل گارد حفاظتی باید دور تا دور ورزشگاه باشه، نیروی آمبولانس و آتش نشانی باید دو برابر باشن، داورم باید یه داور مخصوص باشه. حالا چه داوری دیگه الله اعلم. حالا دیگه من نمیدونم این تیمایی که من گفتم مثلا به یک هشتم میرسن یا نمیرسن، رو کاغذ که نباید برسن، از گروهی هم حتی بعضیشون نمیتونن صعود کنن، ولی واقعا فوتبال قابل پیش بینی نیست. آخر این ویدیو با هم دیگه فهمیدیم که سیاست از هیچ چیز جدا نیست، حتی از ورزش، که این جمله رو گفتن که خیلی تکراری هم هست و کلیشه‌ای هم هست که سیاست و ورزش از هم دیگه جداست. دیدین که نیست، همیشه هم بهمون ثابت شده، همیشه هم دیدین. لایک کامنت سابسکرایب فراموشتون نشه. خیلی مخلصتونم تا ویدیو بعدی. فعلا خیلی مخلصم.